سلام. بحث امروزمان در مورد آیتی است. What is Information and Technology؟ تکنولوژی معلوماتی چیست؟ آیتی که کلمه اختصار Information Technology است، به لسان دری به آن تکنولوژی معلوماتی یا فناوری اطلاعات میگویند. به صورت عموم اصطلاح آیتی وابسته به علوم کامپیوتر یا کامپیوتر ساینس است که در برگیرنده هاردویر یعنی قطعات که نمای ظاهری کامپیوتر را تشکیل می‌دهد و سافت‌ویر یعنی مجموعه دساتیری که قطعات کامپیوتر را رهبری می‌کند. اطلاعات یعنی انفورمیشن مطالب است که از دیتاهای خام استخراج شود، به عبارت اطلاعات همان فرم قابل استفاده از دیتاها است که از راه‌های خاص پس از پردازش بدست می‌آید. به عبارت دیگر اطلاعات دیتایی است که توضیح و تفسیر شده باشد. مثلا با داشتن تاریخ تولد فردی به عنوان دیتا میتوان به اطلاعات چون تاریخ تولد و یا تفاوت سینی وی با خودمان پی ببریم. فناوری یعنی تکنولوژی ترکیبی از مهارت‌ها، دانش‌ها، توانایی‌ها، مواد، ماشین‌ها و ابزارها است که انسان از آن برای تبدیل و یا تغییر مواد خام به اجناس ارزشمند یا خدمات استفاده می‌کند. فناوری اطلاعات تکنولوژی است که برای ذخیره بازیابی، انتقال و پردازش اطلاعات استفاده می‌شود. امروزه سازمان‌ها و مؤسسات از تکنولوژی اطلاعات استفاده می‌کنند تا با بهره گیری از ذخیره بازیابی، انتقال و پردازش اطلاعات مدیریت نوین را در مجموعه خود اعمال کنند. برای سهولت تدریس امروز آیتی را به بخش‌های زیر تقسیم نموده‌اند: DIT Diploma in Information Technology، BIT Bachelor of Information Technology، MIT Master of Information Technology. با سپاس از تماشای ویدیوی ما. وقت خوش.